خدایا شکر که من آهنربای جذب ثروت و فراوانی هستم. خدایا سپاس که در پناه نعمت و فراوانی هستم و هیچ کمبودی ندارم. سپاسگزارم برای پولی که همین حالا در حساب بانکیم دارم. خدایا ممنون که پول دائما و به آسانی وارد زندگیم می شود. شکرگزارم که من خالق ثروت هستم و زندگیم از نظر مالی فوق‌العاده است. خدایا شکر که سزاوار ثروتمند شدن هستم. خدایا سپاس که همیشه بیشتر از نیازم پول دارم. خدای مهربان سپاس که با هر نفس شکرگزاری مالیم را چندین برابر می کنم. شکرگزارم که ایده های ثروت آفرین مدام به ذهنم می رسد. خداوندا شکر که هر مبلغی که خرج می کنم چندین برابر به من باز می گردد. سپاسگزارم که منابع درآمدی من هر روز بیشتر و متنوع‌تر می شود. شکرگزارم که پول دوست من است و با عشق وارد زندگیم می شود. خدایا شکر که هر روز دارایی های من در حال افزایش است. خدایا از تو سپاس برای شغل و حرفه‌ای که عاشق آن هستم و در آن موفقیت مالی دارم. خدایا ممنون که همکاران و مشتریانی عالی دارم که ثروت آفرین هستند. خدایا تو را شکر که کاری را انجام می دهم که علاوه بر درآمد به جهان خدمت می کند. شکرگزارم که با هوش مالی و آگاهی ثروتم را مدیریت می کنم. شکر که پول برای من کار می کند و برایم ارزش می آفریند. شکر که بدهی های من به آسانی و کامل پرداخت می شوند. شکرگزارم که از خرج کردن پول لذت می برم و آن را با شادی به گردش در می آورم.
خداوندا سپاس که با تلاش کم درآمد زیادی به دست می آورم. شکرگزارم که به آسانی ترفیع می گیرم و جایگاه مالیم بهتر می شود. خدای روزی رسان، سپاس که در کارم ارزشمندم و حقوقم مطابق با شایستگیم است. سپاسگزارم که ثروت به من آرامش، امنیت و آزادی می بخشد. خدای من، شکر که من اکنون ثروتمند هستم و از زندگیم لذت میبرم. شکرگزارم برای خانه رویاییم که پر از آرامش و فراوانی است. خداوندا شکر که آزادانه به هر کجا که میخواهم سفر میکنم. سپاسگزارم که با ثروتم میتوانم به دیگران کمک کنم و بخشنده باشم. خدایا، ممنونم که میتوانم بدون نگرانی از پول زندگی کنم. شکرگزارم که ثروت من باعث خوشبختی و آسایش خانواده‌ام شده است. از تو سپاس ای خدای مهربان که تمام نیازها و خواسته های مالی من فوراً برآورده می شوند. خدای من، شکر که زندگیم یک معجزه بی پایان از فراوانی و نعمت است.